مادر ویرش گرفته بود که بچه‌هاش اولین نفراتی باشند که ثبت نام می‌کنند و اسمشان در دفتر حضور و غیاب اول بیاید. پدر گفت این اذیت است، به خدا این اذیت است. مادر گفت پس کی اسمشان را بنویسد؟ و تند لباس بچه‌ها را تنشان کرد، موهاشان را شانه زد، دستمالی نمدار به صورتشان کشید و گفت پدر هر بچه‌ای باید سالی یک بار هم که شده به مدرسه بچه‌ها سر بزند. حالا تو نمی‌رسی؟ سالی یک بار را که می‌توانی؟ پدر کت و شلوار را پوشید، اما خوشش می‌آمد وقتی دارد کاری انجام می‌دهد غر بزند. مثل همیشه لبه پاپاخ را محکم به کف دست کوبید و با خشم گفت اگر من نباشم. پاپاخ را به سر گذاشت و از پله‌ها که سرازیر